اتاق تجارت افغان و آمریکایی نشست سالانه خود را امسال تحت عنوان افغانستان مرکز تجارت منطقه برگزار می کند که در آن سالانه تاجران و سرمایه گذاران مختلف از سرتاسر افغانستان من جمله داخل افغانستان جمع می شوند و روی موضوع سرمایه گذاری خارجی در داخل و خارج از افغانستان بحث می کنند. برای تحلیل بیشتر این موضوع به سراغ مهمان این ساعت برنامه در استودیو می رویم. محترم حاجی سعد خطیبی رئیس اتاقهای تجارت و صنایع ولایت هرات را در استودیو با خود داریم. آقای خطیبی سلام به شما، تشکر از اینکه وقت خود در اختیار برنامه ما گذاشتین. امسال شاید در عرصه تجارت و سرمایه گذاری یکی از حساس ترین نشست های اتاق تجارت افغانستان و آمریکایی باشه تحت عنوان افغانستان مرکز تجارت منطقه. شما من حیث رئیس این اتاق در ولایت هرات باشه، نگرانی های باشه، امید هایی در این کنفرانس امسال شرکت میکنه؟ عرض سلام دارم خدمت شما و بیننده های برنامه شما. امیدوارم که انشالله نشست سالانه اتاق تجارت و صنایع اتاق تجارت مشترک افغان امریکان در واشنگتن دستاوردهای داشته باشه برای آینده تجارت افغانستان، همچنین که عنوان این مذاکرات افغانستان مرکز تجارت منطقه ذکر شده. در افغانستان شما میدانید که بستر مناسب برای سرمایه گذاری ها هست و تنها نگرانی که مردم افغانستان دارن از آینده افغانستان، از امنیت افغانستان دارن، که متاسفانه حدود 2 سال میشه که مردم به خاطر که همزمان ما هم پروسه انتخابات در افغانستان داریم که برای اولین بار به شکل دموکراتیک انتقال قدرت از یک تیم به تیم دیگر صورت میگیره و از طرف دیگر انتقال مسئولیت های امنیتی و خروج نیروهای خارجی از افغانستان هست. مردم متاسفانه خیلی نگرانی هستند که پیامده های سال 2014 که همزمان 2 تحول صورت میگیره ممکنه پس دوباره اگر کوتاهی در قسمت صورت بگیره همون حوادث تلخ سالهای گذشته دوران طالبان رو ما داشته باشیم. من خودم خیلی امیدوارم به خاطر که من فکر میکنم که هم دوستان متحدین استراتژیک ما در افغانستان و هم خود دولت افغانستان عمیق‌تر از این فکر کنه که خدای نخواسته افغانستان پس به حالت گذشته رها کنن و برگردانن. من خیلی امیدوارم، انشاءالله فکر میکنم که سال 2014 تا سال 2024 که امیتو که اعلان کردن که دهه تحول هست، ما منتظر تحولهای مثبت در افغانستان هستیم. شما همزمان آقای خطیبی در نشست جرگه مشورتی که در کابل دایر شد روی موافقتنامه امنیتی هم حضور داشتین از جانب قشر تجارت پیشه سرمایه گذاری که اقتصاد افغانستان را میتونه شگوفا بسازه در آینده. موضع اعضای جرگه از قشر شما، از کتله شما، یعنی سرمایه گذاران، تجارت پیشگان، کسایی که در عرصه اقتصادی در افغانستان فعالیت میکنن در این نشست چی بود؟ در جرگه 2500 نفر از اقشار مختلف افغانستان دعوت شده بودند و خیلی من نسبت به آینده افغانستان امیدوار شدم، چرا که تقریبا اکثریت مطلق اعضای جرگه به منافع کلان و دراز مدت ملی افغانستان فکر میکردند. چون که شما نتیجه جرگه دیدیم، جرگه جرگه مشورتی بود به خاطر توافق نامه امنیتی بین افغانستان و امریکا. در این جرگه ما متوجه شدم که هیچ افغان راضی به حضور بدون قید شرط نیروهای خارجی در افغانستان نیست. از جایی که ایالات متحده امریکا متحد استراتژیک ما هست و قطعا حضور قانونمند نیروهای محدود امریکایی در مدتی که مدت 10 سال که اعلام شد، همه مردم که در جرگه، نماینده هایی که در جرگه، از جمله نماینده های سکتور خصوصی که در جرگه حضور داشتن، به نفع افغانستان تلقی کردن و رأی دادن که حضور قانونمند نیروهای امریکایی با حفظ ارزش های بزرگ ملی و اعتقادی مردم افغانستان به نفع افغانستان است. آقای خطیبی، شما من حیث رئیس اتاق تجارت ولایت هرات دستاورد های خودت چطور ارزیابی میکنین به شکل بسیار خلاصه چون وقت کم است، و چالش هایی که ممکن در طول سال آینده داشته باشین در ولایت هرات؟ دستاوردهایی که در طول 2 سالی که مسئولیت اتاق تجارت و صنعت ولایت هرات را دارم، ما قطعا راضی هستیم. دستاوردهای بسیار کلانی داشتیم. ولایت هرات یکی از ولایت بزرگ هرات افغانستان هست و
اتاق تجارت و صنایع ولایت هرات فعال ترین اتاق ولایتی در افغانستان هست. ما شهرک صنعتی در هرات داریم که 15,000 نفر مستقیم در شهرک صنعتی ولایت هرات کار میکنن. بیش از 200 کارخانه فعال در هرات داریم و 8,000 عضو فعال در اتاق تجارت و صنایع ولایت هرات داریم. نگرانی ما فقط مشکلات امنیتی است. متاسفانه در طول 12 سالی که از عمر حکومت جمهوری اسلامی افغانستان میگذره کمتر توجه در زیربناهای اقتصادی افغانستان شده. فقط نگرانی ما از بیکاری مردمی که در افغانستان هستن هست و امنیت که او هم برمیگرده بخشی به علت ناامنی ها بیکاری مردم است در او قسمت هست. بله، ممنون از حضورتان آقای خطیبی. حضورتان در ایالات متحده پرثمر باد و سفر خوبی را در بازگشت داشته باشید. تشکر از شما.